بسم الله الرحمن الرحیم. این برای درس ما در کجا بودیم؟ چی را خونده بودیم؟ دیگر همه که خونده؟ خب باش تو بیاره معلوم میشه. نه بگو دیگه نامش بچه من که جبر میاد معلوم میشه. من که جبر میگه خود مثل عزیز که سوال امتحان استاد کلش حل کنه. نه؟ خوزا کامپیوتر آواز کنم اون آخرین چیزی که خواندیم چی بود؟ بعد از اسمات شمارتار درس روز چهارشنبه بود. اونم روز امروز دوشنبه خواندیم. دوشنبه؟ امروز بعد سولا دیگه خواندیم اونم خواندیم. ما میگیم درس روز یکشنبه بود. نیست دوشنبه. امروز اون بخش یکشنبه خوانده بیرانه. ما این تا این قسمت خوانیم. کامنت هم خوانیم. امروز این ازش شد. درس امروزی ما هیدر و فوتر پیج نمبر هست. هیدر و سرورقی میگه برش قسمت هیدر می این قسمت هم فوتر و در دوش پیج نمبر میتونه جاگزین شد. در دوش پیج نمبر میتونه استفاده شد. پیج نمبر میتونه از این قسمت هم اضافه کنی. از این قسمت هم همچنان از اینجا هم ما از این قسمت انزرت اینا رو استفاده نمیکنیم. میام مستقیم از روی دیزاینش چون وقت دبل کلیک در پایین بکنین چه میشه هیدر فوتر فعال بشه. حال کلوز بگید و دیزاین نیست. حال میتونی از اضافه کنی. هیدر میگی کدام نوع هیدر میخوای. ببین اینجا یک دیزاین هیدر است. مثلا از این نوعش از نوع چی استفاده میکنه. از این نوع استفاده میکنه و هیدرش چی از پیج نمبر هست. این شماره جوین یک خوردنه. در هیدر و فوتر هر چی نوشته میکنید تا اخیر براتون تکرار میشه. هر چی ورق داشته باشین تکرار هم براتون نه. فرض کنید هیدر ما یک نوشته کردیم سیمیکالن اچ بعد ما اوراق ساختیم. ببین در تمامش تکرار میه. ببین در تمامش چی هست؟ تکرار آمده میره. چرا؟ چونی در هیدر قرار گرفته. در هیدر قرار گرفته و هیدر تکرار در تمامش میه. زمان که ما هیدر و فوتر در دیزاینش میریم این قسمت میتونیم دیزاین هیدر تغییر بدیم. به شکل خوش نامد این شکل دیگه یا از آفیس.com یک شکلش هم میگیریم. مثلا الیمنتش هم ببین داکومنت تایتل یک قسمت میگیریم. چون ما داکومنت تایتل نداریم از این خاطر یه چیزی نامد میتونیم دیگه اضافه کنیم برش. مثلا msword داکومنت تایتل چی هست؟ msword هست. از تمامش چی میگه؟ msword تکرارا ذکر شده میده. بعد فوتر داریم پا ورقی بالای ورق بودی کجاست؟ پایین ورق. اصلا نگو اسم این چی هست؟ پیج یک پیج یک پیج دو در پایینش نمیده. ببینی بالا چی؟ پایین ورق. دیگر این قسمت ما ایدیت هیدر داریم که ما رو در هیدر میبره و در این قسمت از ایدیت فوتر داریم. بعدی چی داریم؟ ریموو هیدر فوتر پاکش میکنیم. یعنی چی میکنیش؟ پاک میکنی هیدر فوتر تا ریموو میکنی. بعد فوترش هم میخواستی فوترش میگی ریموو. این هیدر است نه فوتر. پیج نمبر میخوای اضافه کنی. صفحه در کجا میخوای اضافه کنی؟ تاپ آف پیج بالای صفحه در کجا کدام قسمت بالای صفحه دیزاینش است انتخاب میکنی. خب چند دیزاین است از کدامش که خوشت میاد انتخاب میکنی اضافه میکنی بالای صفحه. همچنان پایین صفحه در فوتر پیج مارژن در حاشیه صفحه طرف چپ طرف راست در حاشیه صفحه جایی که در پرنت سفید میانه یعنی متن در حاشیه قرار نمیگیره. ما در موقع فعلی که هستی فعلا نکجا کلیک کنیم نیجا نه موقع چی میخواد چه رقم هیدر میخواد اضافه کنیم. این دیزاین های هیدر ها هست و مورشان زمانی در اینترنت داشته میباشین رقم میارن فرمت پیج نمبر دلخواه میخواد اضافه کنیم. پیج نمبر چی اضافه میکنیم؟
دلخواه. مثلا میخوایی الف ب ت باشه. اوکی. پیج نمبر چی اضافه میشه؟ الف ب ت. فعلا خود اضافه نکردیم. میگه در کجا باشه؟ در این قسمت. این الف ب ت و س و دیگهش به شکل الف ب ت پیج نمبر میخوای اضافه کنی. الف ب ت نمیخوای اعداد رومی میخوای یا الف ب ج میخوای ای بی سی هم شکل کدام دیزاینی که میخواستی پیج نمبر برات اضافه میشه. اوکی. این دیزاین دیگه یک دوسته هست دو دش داره یعنی توسط دو دش جدا میشه. بعد ریموو پیج نمبر چی هست؟ پیج نمبر پاک میکنه. دیگه قسمت ما دیگه چیزاش مانده. include chapter number به صورت چندین چپتره شده بود یعنی چند فصل داشت. کتاب از فرض کن کتاب 100 صفحه‌ای است و فصل بندی شده. از کجا؟ از قسمت هوم هیدر که بود نه هیدینگ از 1 تا 9 داشتیم اگر یادتون باشه. این قسمت هم هیدینگ ها از 1 تا 9 یعنی توسط هیدینگ ها چی میکنیم؟ چپتر نمبر های جدا میکنیم. و اپراتور چی هست؟ هایفن هست، پیریود هست، کلان هست، ایم داش هست و ای ام داش. از کدامش که میخواستی بین جدا کنندهش چی باشه؟ مثلا این اگزامپل یک یا یک ای. بعد پیج نمبرینگ continue from previous section به صورت سیکشن بندی کرده باشین. فرض کنید قسمت 2 صفحه هست ما اینجا یک سیکشن بریک میمانم. پیج لیاوت بریک سیکشن بریک نیکست پیج میگم. بعد صفحه 4 یا یک صفحه دیگه باید اضافه شد 5 و 6 یا 7 و 8 میشه. نیکست پیج میگیم دوباره. آل مین این سیکشن 2 هست این سیکشن 3 یعنی در هر سیکشن تغییر بیاد در هر سیکشن تغییرات بیاد. این فرمت پیج نمبر start at 1 در هر سیکشن از 1 شروع شد. اوکی. ببین سیکشن 2 از 1 شروع میشه. سیکشن 1 صفحه 2 است نه صفحه 1 صفحه 2 سیکشن 1 قسمت این فوتر سیکشن 1. بعد سیکشن 2 دوباره از چی شروع میشه؟ از 1. میخواین صفحه تون چندین شکلی داشته باشه چندین پیج نمبر داشته باشه یعنی چندین شکل. خب شما چه استفاده میکنین؟ از نوع سیکشن بریک از نوع سیکشن بریک سیکشن 3 حالا بید سیکشن 3 را هم نیم تغییر میتیمش نیم چه شود؟ از 1 شروع شود و ایش از نوع ABC باشه یا از نوع اعداد رومی باشه. اوکی. این یه اعداد رومی هست سیکشن 3 یک صفحه داره یک چند صفحه دیگه همارش اضافه میکنیم. اولش سیکشن اول هم تغییر بخوره الف ب ت شد. فرض کن مقدمه و منابع اینا هم کتاب فرض فارسی هم داره اینا باید فارس الف ب ت باشه نه از 1 باید شروع شدمش زبر به واز 1 شد سیکشن 2 شد نه سیکشن 1 ختم شد سیکشن 2 شروع شد. سیکشن 2 صفحه 2 سیکشن 2 هم دیزاین سابقهش است نه سیکشن 3 اعداد رومی. این کس از شما سوال میکنه اگر ما بخوایم چندین رقم پیج نمبر داشته باشم باید چی کنم؟ باید از سیکشن بریک استفاده کنم. باید از سیکشن بریک استفاده کنم. ریموو پیج نمبر را پاک میکنم. دیت اند تایم ساعت تاریخ میخوای اضافه کنیم. میخوای ساعت تاریخ اضافه کنیم کدام نوع و این قسمت زبانش تعیین میکنیم مثلا فارسی باشه چهارشنبه است نه و نوع تاریخ چی باشه؟ هجری یا ام القرآن. هجری و ام القرآن تقریبا یکی هست همه 1400 است. یا از اون نوی عیسایی میخوای اضافه کنی گریگوریان و از فارسی باشه درست؟ یا انگلیسی میخواستی انگلیسی کدام نوع تاریخ یا ساعت یا انتخاب میدی و اپدیت شد یا نشد. یکی خب من دادیش همین میمانه تا همیشه. اگر این اپدیت موندی هر باز کردی چی میشه؟ و تاریخ ملحظه که باز کردی به همون تغییر میخوره. فرض کنید امروز جون کردی جون 7 است نه؟ و جون 10 باز کردی تاریخ که اضافه کردی چی میشه؟ اتومات 10 میشه. اگر اپدیت فعال نبود اما 7 میمونه. اوکی میگی؟
این ونز جون 7/2017 ما اضافه شد. چرا در تمامش معنی هیدر از دیگه، این پیج نمبر نیست. بعد داریم داکومنت فو، معلومات سند رو میخواید اضافه کنید. در هیدر در فوتر فرض که اضافه میکنید. او دور نویسندهش که هست، نوشتن میکنید نام نویسنده رو هر کسی که بود. بعد طرف کلیک کن، بچی یکی اجازه میتبرس. دوباره می فایل نیم، نام فایل سیو نکردیم دیگه. باید چی باید داکومنت یک یا سیو میخواست پیش ما. فایل نیم ببین قبلا در چی بود؟ محوطه ودور نیم بود، از خاطر چی میکرد؟ اضافه نمیکرد. نام فایل دیگر میخوای فایل پد آدرسش میخوای پرتی فایل نیم دادیم یا فایل پد. فایلش چه هست؟ داکومنت. چرا؟ سیو نشد. سیو اور سیوش میکنم ببین پدش اضافه میکنم. مثلا در داکومنت سیو شد. اوکی دیوسی یک آلوین فایل پد دوبارش چی میکنم؟ آدرس شما اضافه میکنم. قبلا سیو نبود چی میکرد؟ نام سما اضافه است. عنوانش هم میخواید اضافه کنید. داکومنت تایتل چی است؟ msword. قبلا ما نوشته کردیم نه؟ زمانی که ما در هیدر از داکومنت تایتل استفاده کردیم، داکومنت تایتل چی دادیم؟ گفتیم چی باشه؟ msword. فایل پراپرتی زیادتر داره. از اینا میخوایی مثلا کمپانی ایمیل آدرس کمپانی رو میخوایی اضافه کنی و اطلاعات دیگرش که باز کار کنین که چی هست. درست؟ فیلد میخوایی اضافه کنی. یک فیلد یا جای فرمولا از این فیلد ها هست کدامش که میخوایی اضافه کنی. زمانش باز خوبتر میخوانیم و بعدش هم کار نمیکنیم. ورژن ورد اصلا میخوای پیج اضافه کنی. کدام حالت پیج؟ نیم پیجز میخوای اضافه کنی. پیج هایی که نمبر داشته باشه. The second یا third مثلا اوکی 9 است. صفحه چند است؟ صفحه 9 است. ولی قبلیش چه است؟ 9 است. تمام میشه 9. چرا؟ اتومات نیست دیگه. یعنی در بینون پیج نمبر اضافه نشده. بینون چی اضافه شده؟ فیلد یک ساحه از که مثلا پرامپت چی بخواه؟ answer مثلا default response prompt default چی باشه؟ مثلا یک prompt before merging bookmark text. دوایی چی میکنه؟ این پیش فرضش چی باید باشه؟ جوابی که بگیره پیش فرضش چی باشه و قبل از اینکه مرج شود بوکمارک ها اجازه پرامپت کنه یا یک اختیاریه بده یا نه تا اوکی میگی جواب باش برده. دیفولت ما چی مانده بدیم؟ یک مانده بدیم پیش فرض نه. جواب برش مثلا میدیم this is award. این صفحه چی است؟ این نوع ask است. اوکی یک سوال میخواد از پیش یک فیلد اضافه میکنیم فقط یک سوال از پیش میکنیم. دیگر فیلد های دیگر هم هست مثلا ادوانس هست، اودور هست، اوتو نمبر هست، اوتو نم اوت هست، دیگر بارکود هست اگر بارکود میخواستی، پوست نت بارکود میخواستی یا فیسینگ آیدی مارک اف آی ام نوی از بارکود است یا بارکود ان یو اس زپ کود به شکل زپ کود یونایتد استیتس یا امریکا. فیلد کودز کود هایش هم میخوای ببینی چه رقم نوشته میشه اینا بارکود نوشته میکنی و اساس متنی که بخوای این به این شکل بارکود میده و اینایش اوتونم LGL نویت های فیلد کودش هستن. هاید کودز میگی کوداشون رو هاید میکنی میخوای استفاده کنی. فرض کن گو تو بٹن میخوای اضافه کنی. دیسپلی تکست چی باشه؟ گو تو
و چی باید بکنه؟ در عنصر باید بره. اوکی، بطن اضافه شد. در نباید اضافه شد. خب یعنی یک بطن است که گو تو این انجام میده، یعنی کار را میکنه. اما چون اینجا بگمار و خیلی خراب است، شما را کار نمیکنه. این در بعدیش از این فیلد ها هر کدام شکل خواسته میتونید اضافه کنید. ادامه شما در قسمت انزر در فیلد میخوانیم. در قسمت فیلد هست، هنوز نرسیدیم. بعد میایم در دیزاین دوباره که از کویک پارتس میخوای اضافه کنید. تکست اتوماتیک فعلا نداریم. تکست اتوماتیک یعنی تکست هایی که از قبل ذخیره شده، مثلا فرهنگ آریا یا چیزی. مثلا ما قبلا یک چند شکل را کار کردیم و سیف کردیم در کویک پارتس، یا در هنوز در کویک پارتس نرسیدیم. یعنی در کویک پارتس نرسیدیم به این قسمت. بیلدینگ بلاک ارگانایزر نرسیدیم. بعدیش چه هست؟ داکومنت پراپرتیز هست، فیلد هست و بیلدینگ بلاک ارگانایزر هست که در جایش میخوانیم داشت میشه. پیکچرز تصویر میخوای اضافه کنی. فرض که تصویر میخوای اضافه کنی در کجا؟ در هیدر تکرارن در تمامش به این تصویر در تمامش تکرارن اضافه میشه. این در اینجا شما میتونید از لوگو استفاده کنید. زمانی که میخواین یک لوگو رو قرار بدین توسط میتونید از یک لوگو استفاده کنید. آنلاین پیکچر آنلاین اینترنتی. البته گو تو هیدر، فعلا در هیدر هستیم. در فوتر باید بری، گو تو هیدر فوتر هیدر میخوای بری، گو تو هیدر. پریویوس قبلی پیشرفت میریم. نکست بعدی پریویوس لینک تو پریویوس. وی که ارتباط داره قبلیش لینکش فعال است، وی که ارتباط نداره لینکش غیر فعال است. ببین لینکش غیر فعال کردیم و قبلیش چیست؟ ارتباط نداره. وای که ارتباط دارن سیم از پریویوس فعال می باشه. در قسمت آپشن هایش داریم دیفرنت فرست پیج، صفحه نخست مختلف باشه. صفحه نخست مختلف باشه. من صفحه نخست ما صفحه نخست گفتیم این قسمتی که انتخاب بوده بود که کم تغییرات نه. different first page. ببین first page هیدر سکشن 1 سکشن اول صفحه اولش مختلف است نه. سکشن 2 تغییر ندادیم. سکشن 3 بود دیگهش 3 بود نه. صفحه اولش متفاوت. صفحه جفت دومیش صفحه جفت اتاقش متفاوت باشه. این رو فعال میکنیم. صفحه جفت اتاق فرق داره. جفت یکی هست تا دیگر، یعنی متفاوت میاد. بعدی شد داکومنت تکست. متن اگر داشتیم مثلا متن داری میری در هیدر متن نشان میده. نمیخوای متن نمیبینی غیر فعال میبینی. این غیر فعال میبینی متن نشان نمیده. فعال ماندی متن چی میکنه؟ نشان میده. و بعدی چه از هیدر از بالا چه اندازه باید باشه و فوتر از پایین چه اندازه باید باشه. بزرگ میسازه این جای هیدره همچنان جای فوتر همی بزرگ میشه. انسرت الاینمنت تب میخوای اضافه کنی. طرف کجا؟ چپ، راست، مرکز. و در کجا باید باید؟ در اندنت یا در حاشیه. در این قسمت یا در حاشیه. در اندنت در حاشیه بیاید و از این باید لیدر استفاده کنه. رهبر این رهبر را داشته باشه. این چیز الاینمنت، یعنی متن از کجا شروع میشه؟ از مرکز شروع میشه. بس است. کلوز هیدر فوتر. امروز حکم